به نظر میرسه امشب شاهد درگیری‌های گسترده بین ایران و آمریکا باشیم. اما چرا این اتفاق داره میفته؟ چرا آمریکایی‌ها رفتارهایی دارن انجام میدن که در مذاکرات جایی نداره و برخلاف رفتارهای دیپلماتیک سعی میکنن مسائل جلو ببرن؟ تو این تحلیل میخوایم به این مطالب بپردازیم. تا انتها با ما همراه باشید. خدا سلام، عرض ادب و احترام دارم خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید. اینو عرض کنم که این چند روزی که برنامه نداشتیم دلایل مختلفی داشت. یکیش همون به خاطر مراسم بود، بعد یکی هم گرمای هوا بود دیگه. از زمانی که اومدیم اینقدر هوا گرمه و ما اینجا دفتر که نداریم، یه اتاقی یه انباری مانندی انباری طوری هست که نمیشه کولر آبی اینو با پنکه روشن کنیم، به شدت صداش میپیچه و جلوی ضبط رو میگیره. به همین دلیل نشد این برنامه رو داشته باشیم. البته سعی میکنم انشالله بهتر بشه. صبر کنید، انشالله یک ماه حد اکثر 15 روز دیگه این گرما یک کمی کم بشه تحمل که حداقل فیلم برداری کنیم. خدمت شما دوستان عرض کنم که اتفاقاتی که داره میفته بسیار عجیب و غریبه. عجیب و غریب از این نظر که توی محاسباتی که آمریکایی‌ها انجام داده بودن برای اینکه ایران رو کنترل کنن توی یک بازه مثلا 60 روزه اول و بعد 45 روزی، حالا 60 روز دوم، خودشون میگن که بیان ذخایر نفتیشون رو پر کنن و از طریق مذاکره بتونن امتیازاتی که در جنگ نتونستن بگیرن دنبال کنن. خب اینا به در بسته خوردن. دلیلش هم اینه که رهبر مملکت با قدرت ایستاده پای کار، مجوز مذاکره رو داده، خودشون اعلام کردن، گفتن پزشکیان اومده با تاکید بسیار زیاد گفته آقا من اینو مسئولیتش رو قبول میکنم، چون چندین بار جابجا شده بود و گفت حالا چون خودت گفتی قبول میکنم و یاران رفقا تو شام گفتن و اینو پیش ببرید، ما هم منتظریم دستاوردهاشو ببینیم. اما شاهد اون بودیم که هر روز و هر شب تقریبا درگیری‌های در خلیج فارس رخ میداد. دلیلش هم کاملا واضح است، یعنی چرا آمریکایی‌ها درگیری‌ها رو دارن انجام میدن. قبلا هم خدمت دوستان عرض کردیم آقا آمریکا وقتی حمله کرد به ایران با دو تا غافلگیری روبرو شد. یکی تنگه هرمز و زدن کشورهای منطقه توسط نیروهای نظامی ایران و بعد یاران منطقه ایران. تو این فرصت مذاکره بعد بره اینا رو خنثی کنه. خب تنگه هرمز چطوری باید خنثی کنه؟ از دو طریق. یه طریق مذاکره که ببره شورای امنیت بگه ایران دیگه اینو نمیبنده، از طریق نظامی اونم اینه که بیاد چیکار کنه؟ بیاد چنان ضرباتی به ایران و تو منطقه نیروهای ایران بزنه توی خلیج فارس که خود به خود این کریدور باز بشه یه مقداری، و این باز شدن باز بشه که اونها برن تو بخش همون سیاسی و بگن که بگن که آقا ما اونجا داریم باز میکنیم، شما دلیلی نداره اینجا مقاومت کنید که تنگ هرمز حق ماست. نوچهای سیاسیشون هم تو داخل ایران رسانه‌ایشون میگن دیگه، میگن که تنگ هرمز ناموس ما نیست، اورانیوم ناموس ایران نیست. از این حرفای مزخرفات میزنن که یک مقداری سطح توقع جامعه رو بیارن پایین. خب جوابم نداد دیگه. از اون ور نیروهای نظامی کارشون رو کردن، از این ور اینها فشار سنگینی می آوردن به رهبری نیروهای نظامی که شما جواب ندید. اینا شیطنت‌های آمریکاست که کارت به جایی رسید که دیشب دیگه دوباره چندین نفر از نیروهای ارتش ما رو شهید کردن. کارشون به اینجا رسیده. و خب توی مراسم تشییع پیکر رهبر انقلاب هم دیدیم دیگه مردم چطوری از خجالت اینها در اومدن. قالیباف که پیداش نشد، حالا هر کی بهش گفته بود خدا پدرشو بیامرزه که پیداش نشد، عراقچی و پزشکیان، خب مردم از خجالتش در اومدن. هرچند که شخصا بارها دوستان میدونن من بارها گفتم نباید به سمت توهین به افراد بریم. چرا؟ چون اینا لیدرن، اینا لیدر نیستن، اینها مهرن، باید جریانشو بزنید. ببینید اگر همون زمانی که برجام بود مردم جریان پشت برجامو میزدن و شعار علیه اون جریان میدادن، دیگه یکی مثل پزشکیان نمیتونست بیاد بره با خاتمی عکس بگیره، با حمایت ظریف بیاد تو انتخابات پیروز بشه. افراد، بدبختی مملکت ما اینه که این سیاسیون تو افراد میارن بالا، مردم هم تو این افراد گیر کردن. شما همین الان ببینید ما دو تا تحلیل در مورد احمدی نژاد گذاشتیم، اطلاعاتش هم طبقه بندی نبود، یعنی اطلاعاتی بودی که پخش شده و خیلی از دوستان جبهه گرفتن، یا در مورد همین آقای قالیباف یا قبلتر جلیلی. هر طرف ما یه انتقادی میکردیم، یه عده میگفتن شما آقا قالیبافی هستی، تو جلیلی هستی، تو نمیدونم اصلاح طلبی. تو یکیش بود که میگفت تو چی هستی؟ خدایا ببخشید، تو کمونیستی. ما سر کار که میری صورت مثلا اول هفته میزنم تمیزش میکنم که تا آخر هفته گرفتار تا 10 روز این در میاد پرپشت میشه مقداری. این آقا دیده بود بعضی روزا ریش داره بعضی روزا ریشی در کار نیست، به این نتیجه رسید بود که من کمونیستم. خب
میخوام بهتون بگم که این نوع برداشت‌ها از این جهت سرچشمه میگیره که ما رو توی اون لایه‌های اولیه سیاست گیر میندازه. بابا آقای احمدی نژاد اومد و رفت، پزشکیان حالا تو سر کاره، حسن روحانی اومد و رفت، امثال حسن روحانی ها، هاشمی رفسنجانی ها، اینا اومدن رفتن، تموم شد. نباید تو افراد گیر کنیم. هنوز یه سری مالکش حسن روحانی هستن، دارن ازش دفاع میکنن. کسی که خودشو آقای جواد ظریف اینقدر گندکاری کرده و گندشون در اومده، همه عالم بوش برداشته. باز یه عده مالکش رسانه‌ای هستن میگن، یه عده خب حالا طرفدارشن، اونا فرق میکنه، طرفدار. اما نه تو سیاست گیر کنیم. فردا ممکن آقا جلیلی بره، یکی دیگه بیاد به هر دلیل، اصلا آمریکا ترورش کنه. مثلا میگم ما باید چیکار کنیم؟ دوباره از ابتدا بیایم سیاست رو ببری بالا، یا عراقچی یا قالیباف یا خود پزشکیان، چه فرقی میکنه؟ اینا مهره‌هایی تو سیاست ایران هستن. جریانی که پشت اینها هستن و موتور محرک اونها هستن برای شما مهم باشه، اون اصل کاریه. خب بگذاریم. الان چرا آمریکا داره این حملات رو تشدید میکنه؟ چون به این نتیجه رسیده که تو بخش مذاکراتی نمیتونه اون امتیازاتی که میخواد بگیره. چرا؟ این که طرف ایرانی مقاومت میکنن اینجوری نیست. خیر، مذاکره کننده ایرانی خیلی هم خوب میره جلو. حالا یادتون باشه آخرین جلسه یه چیز در مورد مشاوران این آقایون بهتون بگم، بخندید. وقت نداره آمریکا، یعنی آمریکا میخواد بیاد درگیری رو زود جمع کنه، از نظر سیاسی امتیاز بگیره، نتونست. خب این اگه میخواست مذاکره کنه، برجام داشته باشه، اصلا حمله نمیکرد که، دیوانه که نبود که. میخواد بیاد کارو جمع کنه. تو حمله اول نتونست، میخواد اون نقاط ضعفش رو تو مذاکره جبران کنه. خب اتفاقی که افتاده دو تاست. اول وقت کم داره، نمیتونه صبر کنه که مثلا طرف ایرانی اعتماد سازی کنه. اونور مردم ایران دیگه مردم برجام نیستن، امان نمیدن به کسی که بخواد بره به این سمت. با اینکه مجلس تعطیل بود، با اینکه رسانه‌هاشون رو جمع کردن، با اینکه سیم کارت سوزونده بودن، تهدید کرده بودن، قوه قضاییه آورده بودن وسط. ویراستی چی پلتفرمش 2000 ارزش داره. این پلتفرم 10 تا 15 تا از تحلیل‌های ما رو برداشته، سانسور کرده، حذف کرده و هشدار داده. خب یعنی یک حجمه صریح سنگین روی تمام کسایی که حرفی غیر از حرف این آقایون وفاقی میزدن افتاد. رسانه ملی هم که میدونید قضیه چیه. اون برم که رسانه غربی پشت دست اینا داشتن بازی میکردن، تمام اینها رو داشت، اما نتونست مردم رو یک درجه به سمت خودشون بکشن. و دیدیم چه اتفاقاتی که تو مراسم افتاد که من بازم میگم موافقش نبودم. هرچند خیلی از دوستان گفتن دلم خنک شد، اما ضرر داره. اینو اگر ادامه پیدا کنه، همینها میرن پیش رهبری میگن تو یه چیزی به من بگو، یه صحبتی شما داشته باش که من برم از من حمایت کرده باش، این فحشا رو ما نشنویم، میخوام بریم کار مردم رو انجام بدیم. اینا فحش میدن، یعنی از مردم استفاده میکنن تا برای خودشون یک سپر حفاظتی از رهبری بگیرن. اما اگه جریان شما بزنه دیگه نمیتونن برن پیش رهبری بگن آقا اینا دارن فحش مثلا غربگراها میدن. خب اون موقع ایشون میزنه تو دهن اینا. بحث سر اینه که برای همین میگم برین سراغ جریان. حالا به نظر من خودم امشب درگیری ها خیلی سنگین باید باشه، مگر اینکه اتفاقاتی پشت پرده بیفته مثل از همون جنسی که توی سفر آقای سردار قاآنی به عراق اتفاق افتاد. خب ایشون رفت عراق، خیلی رسمی جلوی همه پیاده شد. خیلی‌ها میگفتن خب چرا این ایشون رفته؟ بابت این بود مقامات آمریکایی تو ترکیه بودن. ایران رسما هشدار داده بود اگه غلطی شما انجام بدید ما ترکیه رو صاف می‌کنیم، یعنی جایی که شما هستین شخ می‌زنیم و بعدش میافتیم تو اون خیابون‌های استانبول تک تکتون رو شکار می‌کنیم و میتونیم این کارم می‌کنیم و میدونستن که میشه. و همین دلیل ترامپ اومده میگفت ما می‌خواستیم اینا عزاداری کنن، اما اینا مثل که سر به سر ما میذارن. دروغ میگه. قبل‌ترش رفته بود با اسرائیل صحبت کرده بود، به اسرائیلیا گفته بود شما دستتون بازه که برید هر عملیاتی میخواین انجام بدین علیه ایران. ما میگیم آقا اسرائیل خودش اومده و ربطی هم چیز نداره. اسرائیلیا گفتن تو میخوای سر من کلاه بذاری، سر ما کلاه بذاری، ما خودمون هفت خط روزگاریم، ما میریم حزب الله رو میزنیم، تو اگه راست میگی برو ایرانو بزن. یعنی دوباره انداختن دوش آمریکا، اون میخواست از اسرائیل سواری بگیره. بحث سر اینه اینا وقت ندارن، فرصتشون کم. از اون طرف هر چی میگذره خب نیروهای نظامی بیکار که نمیشینن که، تو کل منطقه دارن ساختار جنگ و لوجستیک جنگو تغییر میدن با تمام کارهایی که دشمن میکنه. من اعتقاد دارم آمریکایی دستشون بازتر، یعنی این مذاکرات و این فرصتی که دستش اومد به نفع آمریکایی‌ها بوده، به صورت کاملا به نفعشون بوده. ولی خب اینجوری که ما چلاق که نبودیم که، ما هم رفتیم چیکار کردیم، داریم کارهای خودمون رو پیش میبریم تو بخش موشکی، در بخش خرج‌های انفجاری، در بخش سلاح‌های جدید و از همه مهمتر در بخش تغییرات ژئوپلیتیک داریم کارهای خیلی مهمی انجام میدیم. خیلی هاشو نمیشه گفت
و انشاءالله شما خواهید دید آمریکایی‌ها این بار با 5-6 تا غافلگیری بزرگ روبرو میشن، همون روزهای اول جنگ، لازم نیست 30 روز بگذره. و اینم بهتون بگم، من در کانال تلگرامم نوشتم، بارها خدمتتون عرض کردم، گفتم این آقایونی که مذاکره کردن حکمشون امضا کردن، مگه میشه اون دشمن اونجا بشینه نگاه کنه تو بیای مذاکره کنی و نتیجه نگیره ولت کنه بره؟ خب به ضررش آبروش در خطر، غیر از حالا بحث داخل ایران و هدف قرار دادن سران حاکمیت ایران، میاد سراغ تک تکتون، خانواده‌هاتون هم میزنه، برای اینکه این کارش همینه، میخواد یه جوری بزنه که درد بگیره. این ور ماجرا میگه آقا آب شیرین کنی نزن، نمیدونم نیرو فرودگاه رو نزن، اون میخواد پرواز کنه، این آبش کم میشه، اون برقش کم میشه، این دلسوزیه که اینجا اصلا اون ور نیست که، میگه آقا بزن شخ بزن بره که اینا بترسن برن کنار. این بحث هم داشته باشید گوشه ذهنتون که حالا درگیری‌ها چرا داره تشدید میشه. بحث دیگری که باید در موردش صحبت کنیم توازن منطقه‌ای. دوستان دقت داشته باشید، تا پیش از جنگ 12 روزه که اتفاق افتاد خرداد ماه پارسال، ایران و اسرائیل در فکر جامعه بین‌الملل در سیاست‌های عمومی به عنوان دو تا وزنه متوازن در منطقه خاورمیانه یا غرب آسیا تعریف می‌شدن. اینها حالا درگیری داشتن، یکی وزن پایین‌تر میرفت بالاتر میرفت و کشورهای دیگه حکم تثبیت کننده این توازن رو داشتن با این توافقات، نمیدونم اعراب و ترکیه با اینها، این بر محور مقاومت. اما وقتی اسرائیل حمله کرد و ایران زد، ایران روز آخر حمله کرد به پایگاه‌های آمریکا. خب اسرائیل از اون طبقه‌ای که مقابل ایران بود میاد پایین‌تر، ایران میره در مقابل آمریکا میسته، تقریبا کسی که قبلا بیرون گوت بوده. و ایران پایگاه آمریکا رو که هدف قرار میده، اسرائیل مجبور میشه برای بازگشت توازن به قطر حمله کنه. حالا چه اتفاقی الان افتاد؟ الان آمریکا با تمام نوچه‌اش به ایران حمله کرد، سراغ ایران اومد، جواب نگرفت و این حمله رو تکرار میکنه. حداقل یکی دو بار دیگه بعد این حمله تکرار شه، حداقل یک بار داریم ما، تا زمانی که مسئولین ما بفهمن جنگ موجودیتی، نه اینکه موقعی که بمباران شروع میشه بیای تو تلویزیون التماس مردم کنی آقای حسن خمینی که بگی تو رو خدا بیاین تو خیابون بمونید و وقتی که اوضاع آروم میشه دوباره همون روی قبل خودت بخوای به مردم نشون بدی. خب این درست نیست دیگه، این ریا داخل بشه. تا زمانی که همتون مثل کف دست نشین یا حالا جابجا نشید، این حملات ادامه داره و شما این چرخه رو تکرار میکنید. اینو گوشه ذهنتون داشته باشه. حالا موقعی که اسرائیل ببینه آمریکا حریف این حملات نمیشه، مطمئن میشه، چون همین الان هم میگن ایران قدرت چهارم دنیاست، تمام کارشناسای دنیا میگن، غیر رسمی هاشون میگن، مستقل ها میگن، رسمی هاشون هم خیلی هاشون میگن، اونایی که ادعا دارن حرفشون مثل اون پهلوی چیاست یا منافقین چرت و پرت میگن. بقیه معتقدن و تاکید دارن ایران قدرت چهارم دنیاست، حداقل در بخش نظامی. خب حالا اسرائیلی که بیرون گوده میگه من چیکار کنم؟ من که باید بیام دوباره وزنه هم ارز ایران بشم. میگه بیام حمله کنم به یک کشور دیگری در منطقه و قدرت خودم و قدرت اثرگذاری در منطقه رو به رخ بقیه بکشم. به صورت غیر مستقیم بیام خودم رو از نظر ژئوپلیتیک بالا ببرم. کاری که اسرائیل میکنه و بهترین گزینه‌اش ترکیه است. و هر روزی که میگذره دوستان عزیز، هر بار من میرم شرایط بررسی میکنم، میبینم که اینها به این حملات نزدیکتر میشن. حتی صحبت‌هایی است که از این کردهایی که اینا آوردن با کمک همین اردوغان و اون خاندان نجس علیوف در باکو که بیان تو مرزهای ایران در کردستان عراق به ما حمله کنن و درگیری‌های خیلی شدیدی هم ما داشتیم، از همونها استفاده کنن که ترکیه رو ناامن کنن و بعد اینها حملات زیرساختی انجام بدن. چیزی که تا حالا جلوش نگرفته همین ایرانه. یعنی این اردوغان باید بره بشینه برای ایران دعا کنه. حاکمیتش مدیون ایران هم قبل اون جریان کودتاش بود هم الان. و این تکرار خواهد شد. میشه ذهنتون داشته باشید. بحث دیگر بحث یمنه. آمریکایی‌ها میگن ما قدرت حزب الله عراق و حزب الله لبنان و مقاومت عراق دیدیم تو این جنگ. اینا اومدن اثرگذاری خیلی خوبی هم داشتن. عجیب اصلا. اما یمن وارد نشد. برامون نمیگنجه چرا یمنی ها وارد نشدن با اینکه ایران مورد حمله قرار گرفت. و نکته مهمتر اونجا جالب میشه که میفهمن ایران خودش از یمن خواسته هنوز ورود نکنه. و نکته جالبتر از اون اینه که اینها میفهمن که روسیه در پشت صحنه داره با یمنی ها از طریق واسطه ایران کارهای انجام میده. تو این مراسم شهادت رهبر ایران برای بعد از 12 سال اگه اشتباه نکنم اومد محدودیت و اون محاصره هوایی یمن رو کاملا شکست.
هواپیمای ایران رفتن اونجا، هم مصدومینش رو بیارن تو ایران دوا کنن، اونایی که نیاز پزشکی شدید داشتن، هم مقاماتشون رو برای مراسم بیارن. و دیدید که چه جمعیت زیادی نسبت به اون افراد کشورهای دیگه اومده بودن که این تو چشم بیاد اصلا. خب عربستانی اول جنگنده بودن، کرده بودن، ایران زنگ زد و اگر آسیبی به هواپیمای من برسه پوستتو میکنم. اینا رفتن چیکار کردن؟ اینا یه سابقه هم در گذشته داشتن. همون روزهای اولی که اینها به یمن حمله کرده بودن و محاصره کرده بودن، هواپیمای تدارکاتی ایران میره کمک کنه به اینها، میاد اونجا، جنگنده عربستان میاد سراغش در زمان همون ظریف خائن. زورش نمیرسه به هواپیمای مسافری یا باری ترابری ایرانی و میگه برگرد، میگه بر نمیگردم، هیچ غلطی نمیتونی کنی و نتونستن بکنن. اومدن باند فرودگاه رو حمله کردن و باند فرودگاه رو زدن. هواپیما مجبور شد برگرده، کمک ها در قالب کشتی بیاد به سمت یمن که اون ظریف خدا نشناس زنگ میزنه اینور اونور رو کولی بازی، اما اگه این بره نمیدونم امضای فلان از ارزش میفته و آمریکا به ما فوش میده و از این حرفا، باعث میشه که کشتی نرسه اونجا. و 8 سال محاصره دریایی یمن بعد از اون گردن همین آقای ظریف که این بی ارزه بی لیاقت نذاش ما بریم کار جمع کنیم اونجا. حالا این بار اینها اومدن دوباره باند رو هدف قرار بدن. اینجا یمنی‌ها یه هشداری دادن، گفتن یک موشک، یک بمب به باند بخوره 2 برابر اون رو ما توی تأسیسات نفتی و گازی عربستان فرود میاریم، برو آرامکو تو جمع کن. عربستانی انگار آب یخ ریخته بودن رو سرشون. دوستان دیدی تو مراسم هم دیدی فلاکت از سر کلهشون میبارید و اون آیه قرآن خیلی خوبی که خونده شد و اینها به شدت تحقیر شدن، باید هم میشدن. یه سری افراد اومدن تو رسانه، آقا چرا اینا رو دعوت کردید، نباید بهشون توهین میکنی. اینا آخرشون بسته به همون پولی که از امارات ها اینا میاد، حالا مستقیم نه غیر مستقیم، لیدرهای رسانه جریان غربگرا پولاشون تو کشور عربی مجبورن به ساز اینا برقصن. یه سری هم خب بنده خدا حالا تو این دام اینا افتادن، اونو کاری نداریم، ولی اصل کاریاشون سوختن، آتیش گرفتن. آقا دعوت نمی‌کردی چرا آوردیشون؟ آقا دعوت یه وظیفه‌اش بود بیاد سر خم کنه، غلط کرده نیاد. اونایی هم که نیومدن پوستشون رو میکنیم، اینجوری نیست که ولشون کنه. تمام شد اون دوره قبلی. حالا میخوای مجلس رو تعطیل کن، حالا میخوای نمیدونم صدا سیما رو فشار بیار، حالا میخوای مردم رو تهدید کن، هر غلطی میخوای بکنید در داخل بکنید، هیچ کاری پیش نمیبرید. این مردمی که تو خیابون هستن، مبعوث شده هستن، تو این مراسم تشییع پیکر رهبر انقلاب مزد زحماتشون رو بخشش گرفتن و دیدید که چه اتفاقاتی افتاد، چه مراسمی رقم خورد، چه عظمتی بود، عجیب و غریب. تا اون که کمترین حالتش رو میگفت رسانه غربی تو تهران گفت 12 میلیون نفر، تو قم هم 4-5 میلیون گفته بود، بقیه‌شون که تا 15-20 میلیون راحت تو تهران گفته بودن. اصلا بماند اون جمعیتی که اومده بود، خیلی ها میخواستن بیان نیومدن، نذاشتن. آقا بهشون گفتن تو منطقه فلان تهران شما جمع کنید، اتوبوس میاد میبرتتون یا سرویس هست. بعد آقای تو شهرداری بلند شده گفت شرق تهران من ول کردم، یادمون رفت گفتیم مردم گرما زده میشه. مردم تو گرما ایستاده بودن، خیلی ها میخواستن بیان تو شهرستان ها. حالا دلیلم اینورم بود دیگه، واقعا تو حفظ امنیتی مراسم، اونم تو این سطح، تو این گرمای سال، تو این فاصله، شدت جمعیت زیاد، این کشته نداشته باشه، این اصلا یه چیز عجیب و غریبی بود. حالا شما حساب کن شهرهای مختلف می اومدن و بعد این از کنترل خارج میشد، مشکلات زیادی پیش اومد، دشمن هم منتظر حمله بود. من اینجا بهشون حق میدم، اما اون نامردی که مردمو بگی بیا و بعد نری سراغشون، مثل شهرستان ها میگفتید آقا شهرهای دیگه ما شما رو نمیبریم، اسمتون خط خورده. یکیش به خودم گفتم آقا شما جا نداری، شما شخصی اگه میخواین برین شخصی برید. خب بس اینه، یعنی اینجوری هم در نظر بگیرید که اصلا کار خیلی سختی بود، ولی خب باز خدا رو شکر آبرومندانه انجام شد و این تازه اولشه. تو عراق هم که امروز دیدید که چه اتفاقاتی افتاد و چه جمعیتی اومده بودن، چه عزاداری، چه احترامی، چه علمایی اومدن وسط و خون پاک رهبر ما دوباره باعث شد که فتنه‌ای که اینها می‌خواستن تو عراق بچینن و بدنه حوزه علمیه رو از محور مقاومت، از مقاومت عراق جدا کنن، شکست خورد. ما هر چی در مورد این رهبر رو بگیم، رهبر شهید رو بگیم کم گفتیم. من میخواستم برنامه درست کنم نتونستم. من هنوز در مورد سردار سلیمانی نمیتونم صحبت کنم کامل. یه بغضی تو گلومونه در مورد رهبری چطوری میخوام صحبت کنم. اصلا نمیشه صحبت کرد الان. نمیشه اصلا حرف زد.
من نمیتونم. چون دوستان میان میگن چه اشکالی داره بگن، من نمیتونم الان بگم چی بگیم. کسی مثل این مرد نداشتیم ما تو تاریخ. ببین آقا، هر کسی بیاد بگه توی تاریخ فلان کس، فلان پادشاه، فلان سردار کاری که کرده از کار رهبر ایران مهمتر بوده، بزرگتر بوده، من باش بحث میکنم. نداریم دوستان. بعد بگذره، دهه ها بگذره، ایران هژمونیش تثبیت بشه تو دنیا، اون موقع بیان بگن این مرد چه کار بزرگی کرد برای کشور. هر چی بگیم کم گفتیم، به والله کمه. 1 سال بعد از مراسم شهید سلیمانی شهادتش یه مراسم توی یه لایوی بود، منم صحبت کنم نتونستم، اصلا بغض گلوم گرفته بود. الانم همونجوری برای رهبری نمیتونم، وگرنه تا صبح براتون میگفتم که این مرد چه کارهای بزرگی کرد و چه الگویی بهتر از ایشون برای زندگی همه تک تک ما تا هر جایی که هستیم. تا لحظه آخر از جوونیش ایستاد، تا لحظه آخری که همه بازنشست میشدن ادامه داد، آخر خودش و خانواده‌اش رو فدای کشورش کرد و با عزت و احترام کارو تحویل داد و رفت. کشوری که از جنگ زدگی اومد بیرون به یک هژمون تبدیل شده دوستان. به والله اگر این دلقک بازی سیاست داخلی ایران و جریان غرب زده ملعون نبود، امروز وضع ما خیلی فرق میکرد. اگه نبود دستگاه‌های رسانه‌ای دشمن و فریب‌هایی که اینها سالیان سال چندین دهه رو سر مردم ریختن، قبل 300 سال استعمار کوفتی که کار به جای رسیده بود که مراجع ما می‌خواستن جونشون حفظ بشه، بعضی‌هاشون می‌رفتن تو حیات سفارت‌های انگلیس و روسیه. اگه اینها نبود میفهمیدیم، همه دنیا میفهمیدن آقای خامنه‌ای، شهید خامنه‌ای چه کاری بزرگی برای کشور انجام داده. بگذاریم اینو من خدمت دوستان عرض کنم که چشتون به حوادث یمن، عراق، ترکیه باشه. ضمن اینکه روسیه هم تحرکاتی داره نشون میده، هم در بخش یمن هم در بخش دریای سیاه. کشتی یک نفتکش آمریکایی با پهپاد زده شد، هرچند من فکر میکنم کار خودشون باشه، یعنی هنوز روسیه به این سمت نرفته، یعنی یک عملیات پرچم دروغین باشه. اما بعد از اون اتفاقی که آمریکا، یعنی اومد اون توافقی که اینا بسته بودن که یک امتیاز ایکس بدن و نمیدونم به ایران که ایران بره حالا یه چیزی بگیره کاهیونج از آمریکا بیاره، همونم زد زیرش ترامپ. روسیه رفتارش تغییر کرد، کاملا تغییر کرد. از این به بعد من حالا انشالله سعی میکنم هر روز لایو بزنم با هم بررسی کنیم رفتار روسیه و چین رو با هم دیگه. حتی شده بحث اون خبر روز رو میذارم که لحظه این اخبار رو دنبال کنین. طی بازه چند ماه آینده بحث خیلی از مسائل جمع خواهد شد، مگر اینکه آمریکا اینقدر تو فشار بیفته اون ذخایر نفتیشو نتونه پر کنه، مجبور شه اینو کشش بده، وگرنه چون زمان نداره مجبور هر چه سریعتر اقدامات انجام بده. چین هم به این نتیجه رسیده که دیگه نباید بشین نگاه کنه و به لطف دلاوران نظامی ایران نذاشتن آمریکایی‌ها بتونن اون چیزی که میخوان از این تنگ هرمز عبور بدن و بیان ذخایرشون رو پر کنن اونجوری که میخوان. هرچند که کارهایی که داره آمریکا میکنه کم تاثیر میکنه این تنگ رو. حالا انشالله من یک کتاب دارم می‌نویسم در مورد این ابزارها و در مورد آینده اونها، 1-2 سال آینده که انشالله تموم بشه تقدیم شما عزیزان میکنیم. ببینید که ایران چه دستاوردهایی میتونه داشته باشه در آینده، حتی ایران غیر هسته‌ای که البته طبق معمول همیشه من موافق این بودم ایران باید هسته‌ای بشه. امروز بیش از هر زمان دیگه این نیاز ما حس میکنیم. نمیدونم چرا تعلل میشه، نمیدونم. حداقل اون اورانیوم لعنتی رو بدید به نظامی ها، یعنی کشور بگه آقا اینو دادن دست نظامی ها حفظش کنن چون دشمن میخواست بیاد بدزدتش، از دست دولت خارجه. اون ان پی تی لعنتی بیاین بیرون. آقا برعکس شد، ان پی تی داوطلبانه بود، الان شده چماق بالای سر ما برش میدارن میزنن تو سر ما برای اینکه برین شورای امنیت. شما دیگه چه آدمایی هستین سیاسیون ما؟ به والله آدم میمونه، مگه مازوخیست دارین شما؟ حالا اون چیزی که گفتم تو جلسه اینا مشاورانشو گذاشتن، بعد از اینکه عراقچی و پزشکان مردم مورد عنایت قرار دادن جمع شدن که آقا چیکار کنیم این چی پاک بشه، کم رنگ بشه. چون اینا در گذشته دیده بودن دیگه افرادی که اینجوری مردم بهشون وصله زدن در آینده سیستم سیاسی دموکراتیک ایران جایی نداشتن. یعنی هر جا بحث رأی مردم بود اینا جایی نداشتن مگر پست های انتصابی، حالا رهبری پستی بده یا این ور اون ور شعامی جای اینا برن بمونن اونجا. نه که آدم بگیم حالا اینا بد بودن، نه دیگه بین مردم این جایی نداشتن و اینا به شدت ترسیدن. از اون از همه بدتر آقای قالیباف بعد نگران باشه،
چون من میدونم الان اینا مرحله دوم. مرحله اول گفتن آقا چیکار کنیم، حرف بشه مغزشون رو گذاشتن رو هم، مشاورانشون به صفر رسیدن، گفتن آقا یه ضرب المثل هست که شهرت بد بهتر از بی‌شهرتیه، بیایم این شهرت مذاکره رو همینجور ادامه بدیم. یعنی کاری کنیم خودمون، رسانه‌های خودمون هی اسم مذاکراتی رو تکرار کنن، مذاکره کننده رو تکرار کنن، چون اینا خروجی که نداره. آقای قالیباف مجلس رو تعطیل کرده، خودش نقشش تو سیاست ایران فقط به عنوان رئیس مجلس تعریف میشد و فردی که میخواد مذاکره کنه. خب رئیس مجلسش که مجلس تعطیل شده چه رئیسی داره؟ فرد مذاکره کننده هم دفته به در بسته خورده، آمریکا لایک بهش نشون داد، اومده بیرون، همه برنامه‌اش به هم خورده. این در آینده چیکار باید کنه؟ هیچ راهی نداره، گفتمان نداره، بخواد برگرده گفتمان مقاومت، مردم حرفشو باور نمیکنن، به این راحتی است، خیلی سخته. اگه برگرده اون وفاقش به هم میخوره با رفقای وفاقیشون. پزشکیان چی داره بگه؟ هر جا نشسته گفته ما بدبختیم، بیچاریم، کشور هیچی نداره. ببین حرف تخصصی دارم خدمتتون عرض میکنم و توهین و اینا نیستا. خواهشاً فکر کنید اون دوستانی که یه مقدار تعصب دارن، پزشکان چی داره بگه؟ الان مثلا گفتمانی داره تو سیاست ایران که آیندهش بر اساس این گفتمان تضمین بشه. حسن روحانی و جواد ظریف با 85% از رأی مردم که بابت برجام پشتشون بود به تاریخ پیوستن، تموم شدن رفتن. اینا که اصلا هیچ چی ندارن، 4 سال بعد هیچی، تو انتخابات مجلس 2-3 سالی کارشون تمومه، بعدش هم ریاست جمهوری که احتمالاً انتخابات با همه، اصلا چیزی نداره بگه. میگه چیکار کنیم؟ میگه فعلا همین شهرت مذاکره کننده رو داشته باشید با همه اون جفتکایی که آمریکا میندازه. ببینید وقتی میگم منافع ملی قربانی میشه بابت دلقک بازی سیاسی، همینه. میگه آقا تو بگو همین مذاکره، اگه دیدید رسانه هاشون شروع کردن مذاکره کننده بدونید که بحثشون اینه که این شهرت رو حفظ کنن. ما باید بریم به سمتی که دیگه شعار به سمت افراد ندیم، برچسب نچسب، بریم جریان رو بزنیم، راحت چیم بریم. ما جریان غربگرا مشکل ماست و بعد سعی کنیم اسم افراد رو به عنوان مذاکره کننده نیاریم، بگیم برخی از سیاسیون تو این مسیر هستن. این چیزی که البته به ذهن من رسید، حالا خود اونایی که تو سیاستن و نونش میخورن بعد بیان وسط. اما این روش خیلی براشون خطرناک و قمار بزرگی است. ممکنه با سر برن تو دیوار و کسی که میگه من به آخر خط رسیدم مهم نیست برن بخورن به دیوار. آقای قالیباف شما جز اون افراد نیستی، هنوز میتونی برگرد. ول کن اون جریان وفاق، اون مشاوران تو استریشو بفرست بره، اونا نابودت کردن. مطمئن باش به زودی میگن بیا طرفداران رو تو جمع کنیم یه جا، تو برو تو طرفدارات صحبت کن، مثلا سخنرانی کن، بعد اونا مثلا از تو حمایت کنن، اینو ما فیلماشو پخش کنیم. اگر این حرفو زدن مطمئن باش دارن میبرن قربانیت کنن. یعنی هر جا ببرن مردم همونجوری از خجالت در میان، چون کاری نکردی تو بحث مذاکرات، فقط رفتی در بسته، ضربه خوردیم شهید داریم. اینو بده بره، اونو بده بره، نمیدونم رهبری راضی نبود، آقا نمیدونم هسته‌ای رو بده بره، پزشکی‌ها میگه آمریکا میگه بمب نمیخواد، ایران منم باید بمبو بدم بره، ما نمیخوایم، اینو اصلا در موردش مذاکره کنین تموم شه بره. آقا گفته هسته‌ای یعنی غنی سازی، تو چرا به بمب میکشونیش؟ به مردم میگید حرفای ترامپو تکرار نکنه، تو دنبال ترامپ دویدی داری میری. خیلی حرف داریم، ان شاءالله باشه به زمان خودش، اما اتفاقات مهمی داره میفته. تشکر میکنم از همه عزیزانی که تا اینجا با ما بودید. خواهشاً اگر میتونید از ما حمایت کنید، بخش لینکش در بخش توضیحات هست، برای دوستان خارج از کشور آدرس پیپل هست و برای عزیزان داخل کشور شماره حساب و کارت هست. اون عزیزانی که حالا پیپل هم نمیتونن بزنن پیام بدن، از طریق ارزهای دیجیتال اگر خواستن میتونن حمایت داشته باشن که یه سری تجهیزات بگیریم. خیلی ممنون که تا اینجا همراه ما بودید. انشالله که به زودی اخبار خوبی خواهید شد. یه چند ماهی ما مشکل خواهیم داشت، یک دوره سختی خواهیم داشت، ولی بعدش بهتون قول میدم با این مردمی که ما دیدیم، با این رهبری که دیدیم، اگر این روند ادامه کنه ما وارد یک دوره عصر طلایی میشیم. چند سال من به مخاطبانم تو کانال تلگرامش ایران شهر خورشید یا لایف ها تو ایتا روبیکام داریم دیگه، تو اون کانال ها بارها عرض کردم یک دوره عصر طلایی ما داریم. 3-4 سال پیش گفتم، اون موقع مسخره میکردن دوستان، گفتم ایران هژمون میشه شد و به اینجا میرسیم. حالا انشالله این مسیر ادامه پیدا خواهد کرد. انشالله هر جا هستید در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.